یه تصویر هوایی از فلکه نهارخوران رو ببینیم به سمت زیارت. خب دوربین رو میذارم اینجا، کمربند رو ببندم، یکم بکشمش. خب دوربین کج شد، رو درستش کنم درست بشه. خب آماده یه حرکت هستیم. در یک زیبایی واقعی فقط این قسمتش که توی برف قرار ببینیم. اینجا سرعت کم میکنیم و پارک مصبر انجام میدیم، دست رو میکشیم و بریم.